شما اگر میخواین یک تجارت موفق را شروع کنین، پس اساسی ترین کاری که باید انجام بدین این است که بازار را به طور کامل باید تجزیه و تحلیل کنین و تمام جنبه های مهم و عوامل مختلف را که برای بقا و موفقیت تجارتتان حیاتی و اساسی هستند باید مطالعه کنین. سلام دوستان عزیز، در درس امروز ما در مورد ازی که چطور میتونین یک بازار را تحلیل کنین، یک مطالعه امکان سنجی را انجام بدین و تمام جنبه های مختلف مفکوره دانه شما ارزیابی کنین و آزمایش کنین صحبت خواهم کرد. همچنان در درس امروزی ما برای شما یک مثال زنده از یک تجارتی که ما خودم در نروژ بالای از او برای یک مدت کار کردیم امو مثال همراه شما شریک می سازم. و یاد داشته باشین که هر مفکوره تجارتی منحصر به فرد است و اهداف و نیازهای خاص خود داره. به همین دلیل به خاطر مطالعه بازار، مطالعه امکان سنجی و تحلیل مارکت یک فرمول خاصی وجود نداره. با وجود از این هم یک چند مرحله و قدم های مهم و اساسی هستند که شما به خاطر آزمایش مفکوره خود میتونین از او استفاده کنید. در دور اول تجزیه و تحلیل خود باید هرچی بیشتر در مورد محصول و یا خدمت سرویسی که میخواین شما او را عرضه کنین از طرف اشخاص ذینفع شما فیدبک بگیرین و معلومات حاصل کنین. طور مثال مشتریان احتمالی شما، سرمایه گذاران و تجارت پیشه های دیگر و یا هم اشخاصی که قبلا در این تجارت کار کردن تا که میتونین سوال بپرسین و کوشش کنین که معلومات قابل اعتبار جمع آوری کنین، بازار مارکت به درستی تحقیق کنین، مطالعه کنین و بعد از دریافت و جمع آوری معلومات قابل اعتماد و بررسی بازار میتونین که بعد از او شما طرح تجارتی و یا هم بزنس پلان خود بنویسین. شما باید طرح مالی هم داشته باشین که در این طرح مالی باید هم در مورد درآمد و هم هزینه، یعنی چقدر پول شما عاید داشته می باشین و چقدر پول هم مصرف میکنین باید معلومات حاصل کنین و بعد از اون میتونین که تصمیم بگیرین که آیا میخواین بالای امی مفکوره تجارتی کار کنین و یا خیر. پس از پایان دوره اول مرحله بعدی را ما میخوایم بر شما توضیح بدم و او را هم همراه یک پاورپوینتی که مثال زنده یک مفکوره تجارتی را که ما چی رقم تمام جنبه های او را مطالعه کردیم و مارکت تحلیل کردیم همراه شما شریک میسازم. اولین و مهمترین قدمی که شما باید بگیرین این است که شما باید یک خلاصه اجرایی و یا هم اگزیکیتیو سمری بنویسین که در او تمام اهداف تجارتی تانه خلاصه ایش می نویسین و خلاصه گزارش طویل تره در او می نویسین که در اونجا شما جزئیات مفکوره تجارتی خود، جزئیات محصول و یا خدمات خود، برنامه تجارتی خود به طور خلاصه شرح میدین. وقتی که شما بازار مطالعه میکنید، قسمی که در این پاورپوینتی که ما برای شما آماده کردیم و مثال تجارت خود نشان دادیم میبینین که شما میتونین امی محصول خود به درستی معرفی کنین. شما در اینجا قسمی که میبینین ما مشکل اول توضیح دادیم که مشکل بیکاری در بین مهاجرینی که مقیم نروژ هستن وجود داره و بعد از او حلی که ما داشتیم او یک پلتفرم کاریابی به خاطر پناهنده بود. تارگت گروپ ما مهاجرینی بودن که اینا یک تخصص داشتن، تحصیلات داشتن اما بیکار بودن و استفاده کنندگان ما و یا کاربرای ما هم اشخاص انفرادی بودن که کار می‌پالیدن، یعنی بیکاران بودن. شما هم وقتی که بازار تحلیل میکنین میتونین که
امی محصولتان به درستی تعریف کنین. هم بر خودتان باید معلوم باشه و هم وقتی که امرای دیگه اشخاص در مورد ازی صحبت میکنین. قدم دوم ارزیابی مارکت و یا بازار است که شما باید با چندین مورد مختلف در اینجا توجه کنین. از خود بپرسین که طور مثال به خاطر تجارتتان چی تکنولوژی ضرورت دارین، آیا دسترسی به مو تکنولوژی دارین یا ندارین، در تیمتان، در گروپتان آیا کدام فردی از شما میتونه که امی تکنولوژی رو براتان آماده کنه و یا بسازه و اگر نه باید از کجا پیدا کنین اما تو یک نفره و چقدر هزینه خواهد داشت. بازار موجوده هم بازارهای محلی را و هم بازارهای گسترده تر را باید که به درستی بررسی کنین. شما میبینین که ما هم در مورد ازی که چطور امی پلتفرم را، دیجیتال پلتفرم را که ما میخواستیم آماده بسازیم ایره دیزاین کنیم، با چطور ایره میتونیم به بازار بعد از اینکه ما ایره در مناطق محلی تست کردیم، آزمایش کردیم، ایره عرضه کنیم و ای که امی خدمت ما یا سرویس ما چقدر کار میتونه که ایجاد کنه، ما پول از کجا به دست میاریم و دیگه ای که در چقدر وقت چقدر کاربر ما شاید داشته باشیم در دوران امی آزمایش ما. قدم بعدی بازاریابی و یا هم مارکتینگ می باشه که ایره باید به طور مفصل شما بگوین که چطور محصول و یا خدمتتان در بازار عرضه میکنین و به خاطر همین مارکتینگ ازی چقدر هزینه ضرورت دارین، چقدر پول شاید مصرف شود تا که ایره شما درست برای بازاریابی. قدم بعدی ارزیابی رقابت کننده هایی که در بازار موجود هستند است و قسمی که شما در مثال ما میبینین در اینجا ما تمام امو خدمات و یا پلتفرم هایی که از قبلا در بازار موجود هستند اونا را مطالعه کردیم، درست در موردشان معلومات بسیار زیاد حاصل کردیم و دیدیم که ما چی تغییر، چی فرقی و یا چی بهتریه نسبت به اونا داریم که ما شاید در بازار کامیاب شویم. قدم بعدی سازمان ساختاری است که شما باید ببینین که در تیمتان چند نفر هستین، آیا امو سرمایه انسانی را که برش ضرورت دارین، نیاز دارین همش در تیمتان است و یا نه. تمام مهارت هایی که به خاطر تولید محصولتان و یا عرضه خدماتتان ضرورت است دارین یا نه و اگر ندارین باید ببینین که چی کسانی را باید در تیم خود استخدام کنین. قدم بعدی هم طرح مالی است. طرح مالی مهمترین و اساسی ترین بخش یک امکان سنجی و یا تحلیل و تجزیه بازار است، چون که در این بخش شما باید که معلومات بسیار دقیق به دست بیارین که چقدر پول شما به خاطر تولید محصولتان و یا عرضه خدماتتان ضرورت دارین، چقدر پول باید داشته باشین، چقدر عاید شاید باز در آینده بعد از اینکه محصولتان وارد بازار ساختین خواهد داشتین، به خاطر از اینکه مشتری پیدا کنین و مارکتینگ یا بازاریابی چقدر پول باید استفاده کنین. اگر شما در تیمتان نفرای جدید استخدام کردین و یا از خودتان چقدر معاش و یا حقوق ماهانه تان خواد بود، چقدر هزینه ها خواد داشتین و چقدر هم مفاد خواد کردین. یعنی باید بسیار منظم و از چندین سال به درستی تحلیل و تجزیه کنین و معلومات قابل اعتماد به دست بیارین. قدم بعدی برنامه و جدول زمانی است. یعنی شما در این بخش باید تاریخ‌های برای اتمام کارهای مختلف در تجارت خود باید بگنجانید. در مثال که ما برای شما استفاده کردیم میبینین ما یک اکشن پلان داشتیم که ما در سال 2015 در کدام شهرهایی خدمات خود عرضه میکنیم، در 2016 که البته 2015 فقط در خود شهری که ما زندگی میکنیم، در 2016 بعد ایره به تمام نروژ و بعد از او در سالهای بعدی 2018 ما ایره میتونیم که به دیگه کشورهای اسکاندیناوی و بعد از او به تمام اروپا. پلان ما می بود که ایره ما
عرضه میکنیم و چی وقت محصول خود لانچ میکنیم. همه این پلان با تاریخ ها ما تخمین زده بودیم و آماده کرده بودیم. در آخر مطالعه امکان سنجی شما نتیجه گیری و ارزیابی ریسک ها را میکنین. در اینجا شما همه ابعاد مختلف مثل بازاریابی، ساختن تکنولوژی و اینکه چی رقم تیمتان منظم بسازین، برنامه ریزی، جدول وقتی همیشه آماده می سازین. شما در مثالی که ما براتون آماده ساختیم میبینین که ما نتیجه گیری که کرده بودیم و تحلیل از ریسک هایی که کرده بودیم ای بود که شاید مارکت نروژ را او قدری که ما تخمین زده بودیم از او کرده کوچکتر باشه و یا هم ای که همی پلتفرم ها و یا خدماتی که از قبل در بازار بودن اینا یک سهم بسیار بزرگ از مارکت می گرفتن و شاید ما اوقدر مفاد به دست نمی آوردیم. شما در این جدول می بینین که تمامش بسیار با یک طور تحلیلی و در جزئیات رفتیم مفصلا توضیح دادیم و حتی یک راه حل هم برای از ما پیدا کرده بودیم، تخمین زده بودیم که اگر اینی چیز رخ داد ما چطور میتونیم که به حساب یک راه حل برش داشته باشیم. در آخر میخوایم بگوییم که اگر شما مطالعه امکان سنجی، تحلیل و تجزیه بازار دقیق انجام ندین، پیامدهای منفی به تجارت شما خواهد داشت. تشکر از توجه شما. سابسکرایب کردن به کانال مرا فراموش نکنین. خدا حافظ.